یکی از وهابیه ها که ابن تیمیه است که این بنده خدا ای لعنت الله علیه که دشمنی به اهل بیت در سر فهریست است و کتابهایشی که توخکنی سراسر پر از ازی است که اهل بیت علیهم السلام را یگو نمونه یگو خامی را از پیش جور کنه بیان کنه و تاریخ را که مسخ کنه، تاریخ را که تحریف کنه و پیش کنه. امیتر ای موقع که امام حسین علیه السلام را وقتی که عبیدالله ابن زیاد، عمر سعد و شمر و غیره را حکم داد و اونها که امام حسین در سرزمین کربلا به شهادت رساند، ای یزید لعنت الله علیه گریه کرد برای امام حسین و عمر سعد را و شمر را و عبیدالله ابن زیاد را اینها را مورد لعنتان قرار داد و مذمت کرد که چرا تو شما نواسه رسول خدا را و فرزند علی مرتضی را به شهادت رساندین. و این من تاریخی رم ثبت مونه که اصلا اسیرا را د شام نه ورده، اصلا اینا را زندان نکرد. حضرت زینب کبرا سلام الله علیها را، ام کلثوم را و حضرت رقیه و دیگر بیبی‌ها را اینا اصلا یزید اسیر نکرد. لذا یک تاریخی بحث ما بین بعضی اهل سنت، البته بعضی ایشی حقگو هستن اونا مود کدزنا روبرونی است، لیکن بعضی از افرادهای از نه، بعضی از مکاتبهایشی مانند وهابیه و اهل حدیث و غیره، اینها همین از ابن تیمیه استفاده کردن و میگن که امام حسین را یزید که است قتل یا شهید نکرد. لذا ما توقمنی که مطابق روایات اهل سنت، خود اهل سنت و معتبرترین کتاب های از را مورد بحث قرار میدیم و ما الحمدلله در کتاب گنجینه کربلای خو که ما لکایی کدوم چاپ هم شده الحمدلله در قوم در زبان اردویه، اینجی که است ما از کتاب های خود از نه جمعوری کدوم مطالب را و ثابت کدوم که اصل قتل ذمه‌دار امام قتل، یعنی اصل قاتل ذمه‌دار از امام حسین علیه السلام یزید لعنت الله علیه است. البته یزید قدر بدنام است که شاید ریزه و کلان خبر باشه، لیکن اگر مو بهرحال وارد میدان نشدید از این صحنه تاریخی هم آهسته آهسته اینا قدر کار کده مور، قدر کار کده مورن که از او بعد دوره نو نسل از مو یک شبهات ایجاد مونن، یک تردیدهای ایجاد مونن، یک داوت های ایجاد مونن که امکان داره نو نسل از مو طرف از این چیز متوجه شونه و بگه که یزید واقعا قاتل امام حسین علیه السلام نیه. در منی پاکستان منی سوشل میڈیا مو که استمین گرنیم از اول به بعضی از افرادهای بسیار غلیظترین افرادها را مو میگن از بعضی از دو نمبر خطیبهای از اینا و از وهابیا که در ماه محرم باید خوشی مناو کنین، باید روزی عاشورا باید خوشی مناو کنین، آرسیا اگر من فلان اینها که است صحیح نیه. این طرف افرادها هست، اینها خودون خو ان شاء الله که رسوا من، چون حدیث است از حدیث پیامبر که محبت امام حسین در امو حرارت چی شعله شکسته در دل مؤمنین و مؤمنات است که تا قیامت را کس خاموش نمیتونه. لیکن مو بهرحال نو نسل از مو نیاز به ازی مسائل های تاریخی هم داره، مسائل های ازی داره که مو شما طرف ازی مشکلات تاریخی هم مو نگاه کنیم. شما توقین اولین دلیلی که در منی کتاب های اهل سنت نوشته است و درباره ازی که دسته های یزید در قتل امام حسین علیه السلام آغشته بود و اصلی ذمه‌دارشی یزید بود، متوقمنی که ابن زیاد را والی و گورنر کوفه جور مونه، یعنی از بصره شیره که میره شیرمیر دمنی کوفه و والی جور مونه که تو راه امام حسین علیه السلام را بگره و نیلو کی باید و امیتر میگنی که مسلم ابن عقیل را و سفیر از این بزرگوار را در اون خود شما خبرین که در چی دردناک حالت شهید مونه. لذا راه امام حسین که روک مونه، خب معنایشی چی است؟ معنایش می است که تو تحریک امام حسین در روک مونی. باز یک دو ابن زیاد را کست مسلسل کست که ابن زیاد مسلسل در مشوره بود در سلسله تحریک امام حسین علیه السلام، در مسلسل کست نامنگاری بود، در مسلسل خط و کتابت بود، یک دیگه خور خط لکایی مکدک. جاسوسا را ابن زیاد را گفت باید تو معین کنی که ابا عبدالله علیه السلام را کارهای شیره متحریک شیره و
امو حرکات چی که زیر نظر بگیره. این یزید مستقیم که عبیدالله ابن زیاد لعنت الله علیه را حکم داده بود. باز یک چیزی که بسیار واضح است در منی کتاب‌های اهل سنت، منی تاریخ تبری جلد 4 صفحه 285 تاریخ یعقوبی و غیره و الفتوح ابن عاصم و غیره در منی ازنا لیکایی است عزیزان من که باقاعده یزید عمر صدر عبیدالله ابن زیاد را حکم داد که بور از امام حسین بیعت بگر، اگر بیعت نکرد چرا قتل کو شوره به شهادت که است برسندنو. و تاریخ دایی گپ که واضح و روشن هست که یزید دایرکت که برای حکم قتل امام حسین علیه السلام و به شهادت چی دیست داشت. باز دمنیم زی والی ولید که که گورنر بی مدینه بود، خط بر خط رایی منه که امام حسین علیه السلام را بگر و این منی اعظم کوفی کی کتاب بسیار معتبری از این هست که ولید ابن عقبه که امام حسین علیه السلام امو گبهای یزید را که رساند و وقتی که امام حسین علیه السلام گبش قبول نکرد، گب یزید گورنر را از او بعد مؤمن گنی که یزید که بسیار غضبناک میشه، مگر سر امام حسین علیه السلام را ما میخواهیم. این منی تاریخ یعقوبی، تاریخ اعظم کوفی نوشته است منی کتاب‌های از اینا. گورنر کوفه را قطع حکم میده که امام حسین علیه السلام را به شهادت برسندنه. این منی سیوطی لیکایی است، منی تاریخ الخلفاء لیکایی است، منی تذکرة الخواص لیکایی است، منی تاریخ تبری لیکایی است و امیت رضانی من برادرانی من دمنی وقتی که امام حسین علیه السلام شهید میشنه و دمنی محل ابن یزید لعنت الله علیه که میره اونجی فخر مونه، مباحات مونه که اجداد خوریات مونه که کاش اجداد از ما زنده میشد، میگنید که ما چطور از بنی هاشم بدله گرفتم، چطور ما از نه پرخو گرفتم، چطور ما اینها را ذلیل و خوار کسته کردم. این یزید مگه. لیکن متاسفانه واقعا ایران است انسان که این افرادها و بعضی از متعصب و اونایی که در بغض مبتلا هستند یک تاریخ صحیح عاشورا را، تاریخ صحیح متواتر را مورد تردید که است قرار میدن.